که ترامپ و نتانیاهو واقعا خامنه‌ای رو مستقیم هدف قرار بدن و بکنن. در 48 ساعت گذشته اتفاقی کم سابقه رخ داد. مقامات جمهوری اسلامی بی پرده و مستقیم از خطر هدف قرار گرفتن علی خامنه‌ای صحبت کردند. مراد ویسی در آخرین صحبت‌هایش در ایران اینترنشنال این گونه شروع کرد که مقامات جمهوری اسلامی دیگر مثل سابق نیستند و دیگر اعتماد به نفس همیشگی، لحن طلبکارانه و مطمئن را ندارند، به جای آن مضطرب هستند. از قالیباف گرفته تا پزشکیان و حتی سخنگوی ستاد کل نیروهای مسلح همه در 48 ساعت گذشته یک پیام واضح مشترک داشتند. ما نگران جان رهبر هستیم. ما به این هیاهوی ترامپ خیلی اهمیت نمیدیم. او میداند که اگر دست تعرضی به سمت رهبر ما دراز بشود، نه آن دست را قطع میکنیم، قاطعانه و شجاعانه و شعار هم نیست، بلکه دنیای آنها را به آتش خواهیم کشید. خامنه‌ای عزیز نه تنها رهبر و مقتدا که جان ملت ایران است و آزادی خواهان جهان ایشان را صدای بلند و پیشوای مقاومت مستضعفین عالم در برابر مستکبران فاسدی همچون رئیس جمهور آمریکا و سران رژیم صهیونیستی می‌دانند. ویسی در ادامه گفت تهدیدهایی مثل دست متجاوز را قطع می‌کنیم یا دنیا را به آتش می‌کشیم بیشتر شبیه فریاد از سر درماندگی است تا قدرت. به باور او این وضعیت از جایی شروع شد که خامنه‌ای ترامپ را مجرم خطاب کرد و وارد بازی شد که حالا از کنترلش خارج شده است. ترامپ هم در جواب خامنه‌ای حرفی زد که تا امروز خط قرمز محسوب می‌شد. او علنا خامنه‌ای را رهبری بیمار نامید و گفت ایران بعد از ده‌ها به بدترین وضعیت رسیده است. از نگاه ویسی وقتی رئیس جمهور آمریکا علنا از تغییر رهبر حرف میزند، یعنی قواعد بازی عوض شده است. خامنه‌ای الان به عنوان کسی داره دیده میشه خط قرمز ترامپ رو رد کرده. در بخش بعدی ویسی سراغ استراتژی آمریکا و اسرائیل می‌رود. او میگوید اسرائیل سالهاست نیروهای نیابتی ایران را هدف میگیرد، اما حالا به این نتیجه رسیده که این کار کافی نیست. به زبان ساده، به جای زدن شاخه ها باید سر را زد. در چارچوب استراتژی زدن سر ماریا اختاپوس دنبال زدن خامنه‌ای بوده. ویسی یادآوری کرد که در جنگ 12 روزه اسرائیل حتی برای هدف گرفتن شخص خامنه‌ای هم آماده بوده، اما آن زمان ترامپ جلوی این کار را گرفته است. خود ترامپ هم بعد از جنگ 12 روزه گفت خامنه‌ای باید از او تشکر کند چون دقیقاً می‌دانست کجا پنهان شده است. اما سوال اصلی این است که آیا ترامپ امروز همان ترامپ جنگ 12 روزه است؟ خیلی‌ها بعید می‌دونن این دفعه ترامپ چنین رحمی به خامنه‌ای بکنه. آقای ویسی در توضیح این موضوع سرنوشت قاسم سلیمانی را مثال می‌زنند. فرماندهی که با رجزخوانی‌های علنی خودش را رو در روی آمریکا قرار داد، اما در نهایت با یک دستور کوتاه حذف شد. پیام این ماجرا از نگاه ویسی روشن است. در اتفاقات پیش رو هیچ کس مسئول نیست. ممنون می‌شوم قبل از دیدن ادامه همین الان ویدیو را لایک کنید. آمریکا و اسرائیل دارن به سمت یک جنگ نهایی با جمهوری اسلامی پیش میرن. زمانش ممکنه این ور اونور بشه، ولی جنگ حتمی به نظر میرسه. در بخش بعدی ویسی سراغ جزئیات مورد هدف قرار گرفتن علی خامنه‌ای می‌رود. او میگوید اگر چنین تصمیمی گرفته شود، دو سناریو محتمل است. اولین سناریو عملیات ویژه و سریع، شبیه آنچه آمریکا در کشورهایی مثل ونزوئلا انجام داده است. عملیات دقیق، کوتاه و مبتنی بر اطلاعات عمیق برای حمله به مخفیگاه خامنه‌ای، بازداشت او یا هدف قرار دادنش. آقای ویسی این را هم یادآور شد که مادورو هم مثل علی خامنه‌ای در روزهای پایانی خود برای ترامپ رجزخوانی می‌کرد، ولی در نهایت توسط نیروهای آمریکایی در 30 دقیقه کت‌بسته بازداشت شد. دومین سناریو حملات سنگین و نقطه‌ای
با سلاح‌هایی که حتی پناهگاه‌های عمیق را هم بی اثر می‌کند. آقای ویسی در ادامه به تجربه هدف قرار دادن حسن نصرالله اشاره کرد تا حدی که چند روز هم نتوانستند جنازه حسن نصرالله را بیرون بیاورند. در واقع نفوذ اطلاعاتی اسرائیل چیزی است که فرماندهان جمهوری اسلامی به خوبی از آن می‌ترسند. آقای ویسی در ادامه به این نکته اشاره می‌کند که جمهوری اسلامی طوری ساخته شده که تقریباً همه تصمیم‌های مهم به شخص خامنه‌ای ختم می‌شود. حتی سرکوب خیابانی بدون چراغ زرد او ممکن نیست. پس اگر این رأس حذف بشود، بدنه دچار سردرگمی می‌شود. نه سپاه و نه شورای عالی امنیت ملی عادت به تصمیم‌گیری مستقل ندارند. از طرف دیگر با رفتن خامنه‌ای ترس جابجا می شود. این بار ترس از طرف مردم می رود و به طرف سرکوبگاران منتقل می شود. خیلی ها فقط منتظر یک نشانه هستند. و این جنگ احتمال زیادی وجود داره که با هدف قرار گرفتن شخص خامنه‌ای و مقامات ارشد شروع بشه. و آمریکا و اسرائیل احتمال زیادی داره این دفعه از سر شروع کنن به زدن. منطق نظامی هم با این رویکرد احتمالی آمریکا و اسرائیل میخونه. چون در صورت هدف قرار گرفتن خامنه‌ای هم احتمال خیزش میلیونی دوباره مردم میره بالا، هم احتمال ادامه جنگ از سمت جمهوری اسلامی با آمریکا و اسرائیل کاهش پیدا می‌کنه. کشته شدن احتمالی خامنه‌ای به دو دلیل در درون ایران مهمه و میتونه روی از هم گسیخته شدن شیرازه حکومت و خطر سقوط حکومت تاثیر داشته باشه. یکی به این دلیل که خامنه‌ای مدل حکومتداریش طوریه که تصمیم گیری در مورد همه چیز رو به خودش وصل کرده و اگر کشته بشه و نباشه سیستم جمهوری اسلامی براش سخته که بدون خامنه‌ای ادامه بده. عادت نداره سیستم بدون خامنه‌ای تصمیم گیری کنه و ادامه بده. سیستم رو طوری چیده خامنه‌ای در این سالا که تصمیم گیری در مورد هر موضوع مهمی به خودش وصله. خودش شخصا در مورد خیلی از امور اصلی از جمله کشتار اخیر تصمیم گرفته، بعد به رده‌های بعدی مثل شورای عالی امنیت ملی سپاه داده برای اجرا. بنابراین اگر خامنه‌ای کشته بشه سیستم تصمیم گیری جمهوری اسلامی دچار مشکل جدی میشه. دلیل دوم، اگر خامنه‌ای کشته بشه و خبرش منتشر بشه که به احتمال زیاد آمریکا و اسرائیل اگر بزنن سریع خبرش رو منتشر میکنن، این فضای روحی و روانی جامعه رو به نفع مردم معترض و به ضرر سرکوبگرا تغییر میده. این در داخل. در حوزه جنگ آمریکا و اسرائیل هم اگر خامنه‌ای هدف قرار بگیره و کشته بشه، ساختار فرمانده جنگ جمهوری اسلامی متزلزل میشه. چون عمده تصمیمات جنگی رو خود خامنه‌ای میگیره، مثل تصمیمات داخلی رو. بعد برای اجرا به فرمانده میده. در ادامه مراد ویسی به تحرکات نظامی در منطقه اشاره می کند و می گوید این بار بحث یک درگیری محدود نیست. او پیام شاهزاده رضا پهلوی را هم در همین چارچوب می بیند. مخصوصاً استفاده از عبارت فتح تهران. آقای ویسی توضیح می دهند که تهران قلب جمهوری اسلامی است. اگر تهران از کنترل خارج بشود، کل کشور تغییر مسیر می دهد. این واژه یادآور لحظات تاریخی سرنگونی استبداد صغیر در گذشته ایران است. آماده باشید. لحظه بازگشت به خیابان فرا خواهد رسید. گسترده تر، قدرتمندتر، مصممتر از همیشه. برای فتح تهران، برای بازپسگیری ایران، ادامه این نبرد تا پیروزی نهایی، نه فقط یک وظیفه ملی که عهدی است با جانباختگان راه آزادی و خون پاکشان. در پایان هم آقای ویسی نام کسانی را میبرد که جانشان را از دست دادند و تأکید میکند اینها فقط اسم نیستند، زندگی‌هایی هستند که ناتمام ماندند. اینکه سوگواری امروز قرار است روزی به یادبود پیروزی تبدیل شود و اینکه راهی که با این همه هزینه شروع شده قرار نیست نیمه کاره بماند. خواهش می‌کنیم به خاطر فرزندان شریف و شجاع ایران که امروز در کنارمان نیستند،
در شبکه ایکس یا همان توییتر سابق زیر پست‌های سیاستمداران غربی و در یوتیوب زیر ویدیوهای رسانه‌های معتبر بین‌المللی کامنت انگلیسی بگذارید و مستقیماً از آنها بخواهید از مردم ایران حمایت عملی و نظامی کنند. امروز سکوت یعنی کمک به جمهوری اسلامی. تا قبل از اینکه دیر شود، صدای فرزندان ایران زمین باشید. پاینده ایران، جاوید شاه. ما پیروزیم.